درود بر شما بینندگان عزیز کانال جدید. به اتفاق همکارم در اتاق فرمان با برنامه نگاه روز در خدمت شما هستیم. اعتراض بخش های مختلف کارمندان، حقوق بگیران تبدیل به یک واقعه عادی شده. از یک طرف پرستاران، معلمان، بازنشستگان اعتراضات گسترده‌ای دارند و از طرف دیگر عموم مردم خوزستان علیه بیکاری و آلودگی محیط زیست. اینکه سرانجام این اعتراضات به کجا میرسه و راه حل پیشروی مردم کدام است، موضوعی است که ما در مدت کوتاهی که این برنامه به ما میده با محمد آسنگران در میون میذاریم که مهمان برنامه نگاه روز است. محمد آسنگران، به برنامه نگاه روز خوش آمدید. با سلام به شما و شنوندگان و بینندگان. محمد آسنگران، پایه و اساس این اعتراضات که در جامعه ایران مشاهده میکنیم چیه؟ آیا فقر مردم را به این اعتراضات کشونده؟ طبعا مسئله تبعیض، فقر و عدم درآمد کافی برای امرار معاش پایه اصلیش محسوب میشه، ولی تنها این هم نیست، چون مردم در این حال در کنار این فقر و فلاکتی که بهشون تحمیل شده آزادی ندارن، نمیتونن اعتراض بکنن و اگرم اعتراض میکنن با تهدید و زندان و تعرض نیروهای انتظامی مواجه میشن. الان صدها نفر از فعالین سیاسی، فعالین جنبش های اجتماعی در زندان هستند و به این معنا هم پایه سیاسی داره و هم مسئله اقتصادی و فقری که به اون جامعه تحمیل شده، ولی مسئله تأمین معیشت محور اصلی اعتراضات در جامعه ایران هست. توی اروپا و تو کلن تو دنیا این اعتراضات به همین شکل صنفی و خواستهای اجتماعی وجود داره و مردم گاهی به خیابون میان و اعتراض میکنن. چه فرقی بین این اعتراضات مردم ایران و بقیه دنیا داره؟ قابل مقایسه نیستن، بخاطر اینکه تو جامعه مثل ایران یا هر جامعه دیکتاتور زده ای که حاکمان دیکتاتور برش حکومت میکنن، هر اعتراض صنفی یا غیر صنفی مستقیم به دولت مربوط میشه و عملا دولت هست که تصمیم میگیره که پاسخ این مطالبات مردم رو بدهد یا ندهد. به این معنا اساسا اعتراض مردم مستقیما میره به جایی که دولت پاسخگو است و به خاطر همین اونجا دولت به جایی اینکه اعتراضات رو حفاظت کنه، اجازه بده و مردم با مجوز بیان تو خیابون اعتراض بکنن، بتونن تشکل خودشون رو داشته باشن، بتونن سازمانهای غیر دولتی سازمان بدن، همه اینا ممنوعه و همه اینا اگر تو جامعه متمدن تر بالاخره اینا به قانون تبدیل شده، تو جامعه دیکتاتوری مثل ایران بالاخره از جمله و به ویژه اسلامی ها حاکمن، خب همه این دستاوردها، همه این مطالبات، همه این حقوق پایه‌ای که هر انسانی تو جامعه مدرن امروز باید داشته باشه اونجا ممنوع هست و به این معنا اعتراضات اونجا حتی صنفیش هم، اگرچه حتی بگن خودشون ما صنف معینی هستیم اومدیم مطالبات صنفی رو مطرح میکنیم، عملا با دولت سر و کار پیدا خواهد کرد و ناچارن سیاسی میشه، چون مسئله محدود نیست به اعتراضات یک بخش کارکن با کارفرماش، چون تمام کارفرما اولا الان در ایران اگر نگم همشون ولی بخش زیادیشون دولتی هن، دست سپاه زاد ایران عمدتا. از این گذشته تمام قوانین و مقررات واسه دولت تعیین تکلیف میشه، یعنی حتی ارگانهای کارفرمایی هم اون ارگانها و سازمانهایی نیستن که تو کشورهای مثلا غربی ما میبینیم، چه برسد به اینکه اصلا کارگرا، مردم زحمتکش، زنا، جوونا، اقشار مختلف جامعه اساساً حق داشتن تشکل مستقل خودشون ندارن، حق اعتراض ندارن. این اعتراضات تحمیلیه، از نظر جمهوری اسلامی همش غیر قانونیه، چون برای هیچ کدوم از اینا مجوز ندادن یا نمیدن و به این معنا
همه اینا غیر قانونی و یه خیلی دوتو میگیره و خیلی متفاوت هست با اعتراضاتی که در کشورهای غربی مثلا ما شاهدش هستیم. علیرغم این گسترش اعتراضات نسبت به ماهای قبل، با توجه به فقر اقتصادی و تبعیضی که اشاره شد و اختلاف طبقاتی شدیدی که توی جامعه ایران هست، چرا این اعتراضات مردم سراسری نشده هنوز؟ ببین، برای سراسری شدن اعتراضات تو جامعه دیکتاتور زده، همچون که عرض کردم تو جامعه که استبداد حاکمه، سرکوب حرف اول و آخر حکومت رو در مقابل مردم میزنه، تا وقتی که جامعه به مقطعی نرسه که یک حکومت رو سرنگون کنه و نزدیکی های سرنگونیش، یعنی در واقع موقعیتی انقلابی تا وقتی در یک جامعه وجود نیاد، امکان و مجال این رو نمیدن به جامعه که اعتراضاتش رو سراسری سازمان بده. اعتراضات سراسری به تشکل سراسری احتیاج داره. در ایران تشکل سراسری و غیر سراسریش ممنوعه و به این معنا اعتراضات وقتی میتونه سراسری بشه که جامعه در یک شرایط انقلابی قرار گرفته باشه، اون موقع دیگه تمام قوانین زیر پا گذاشته شده باشه، خود حاکمان نتونن سرکوب کنن، قدرت مهار جامعه و نظم و نسق مورد نظرشون رو نتونن اجرا کنن، نتونن سرکوب کنن، اون موقع سراسری میشه. در غیر این صورت تو جامعه نرمال، تو جامعه که حقوقی بالاخره مردم تحمیل کردن به حاکمان و قانون هست، اینا تشکلهای سراسریشون رو دارن و از طریق اون تشکلهای سراسری اعتراضات اتفاق خواهد افتاد. به این معنا الان در ایران نمیشه انتظار داشت که یک دفعه کل جامعه ایران این اعتراضات رو ما شاهدش باشیم. همچنان که عرض کردم، روند این اعتراضات، گسترش این اعتراضات، پراکنده شهرهای مختلف، اصناف مختلف، بخشهای مختلف، تا وقتی ادامه پیدا خواهد کرد که جامعه به مقطع نزدیکی سرنگون کردن حکومت برسه، اون موقع میتونه سراسری بشه. در غیر صورت به نظر من توقع معقول و درستی نیست که ما انتظار داشته باشیم خب چرا سراسری نشه. برای اینکه دولت نمیذاره، برای اینکه سرکوب میکنه، برای اینکه تشکل ممنوعه، برای اینکه ارتباطات بخشهای مختلف جامعه ایران با هم رو قطع کرده، ارگانیک نمیتونه اینا با هم تصمیم بگیرن. اینا دلایلش. قدم مشخصی که مردم میتونن بردارن برای متحد کردن اعتراضات و سراسر کردن اعتراضات چی میتونه باشه؟ به نظر من همطوری که عرض کردم، باید فعالین این جنبش های پراکنده، بخش های مختلف، شهرهای مختلف بتونن با هم تماساشون رو بگیرن، هماهنگ کنن و تشکل‌های موجود، فعالین موجود که به درجات زیادی شناخته شده هستند، بتونن هماهنگ کنن، حرفاشون رو یکی کنن و تصمیم مشترک بگیرن. ولی این هم فوراً به اعتراض سراسری منجر نخواهد شد. نباید دچار توهم شد. این اعتراضات باید اینقدر گسترش پیدا کنه که فضای اعتراضی و تعادل‌های بین مردم و حکومت اینقدر به نفع مردم تمام بشه که جمهوری اسلامی نتونه سرکوب کنه و مجبور بشه تحمل کنه اون اعتراضات رو تا وقتی که گسترش پیدا کرد، اون موقع خود به خود شرایط و فضای سیاسی موضوع رو سراسری میکنه، چون مردم دیگه جون به لبشون رسیده. مسئله فقر و فلاکت و تبعیض و سرکوب به حدی رسیده که واقعا غیر قابل تصوره. در جایی مثل تهران شهرداری با ماشین همینطوری میره روی مردمی که بی خانومان هستن تو خیابونن، له و لوردشون میکنن. اینو تو هیچ جای دنیا با این شقاوت و قساوت نمیتونی ببینی. بنابراین جامعه باید مکانیزمای دفاع از خودش، دفاع از معیشتش، دفاع از حرمتشو بیش از پیش قویتر، هماهنگتر و منسجمتر کنه تا بتونه شرایط رو بر حکومت تنگ کنه و تعادل‌ها رو به طوری به چرخونه که مرسمی قدرت و امکان سرکوب رو نداشته باشه. بسیار خوب محمد آسنگران، تشکر میکنم که وقتتون رو به ما و بینندگان گرامیمون دادیم. تشکر از شما.
تشکر میکنم از شما بینندگان گرامی به خاطر توجهتون به این برنامه. روزهای خوشی را برای شما آرزو میکنم.